حکایت درویش با روباه. یکی روبهی دید بی دست و پای، فرو ماند در لطف صنع خدای، که چون زندگانی به سر می برد، بدین دست و پای از کجا می خورد. در این بود درویش شورید رنگ، که شیری برآمد شغالی به چنگ. شغال نگونبخت را شیر خورد، بمان آنچه روباه از آن سیر خورد. دیگر روز باز اتفاق افتاد، که روزی رسان قوت روزش بداد. یقین مرد را دیده بیننده کرد، شد و تکیه بر آفریننده کرد. که از این پس به کنجی نشینم چمور، که روزی نخوردند پیلان به زور. زنختان فرو برد چندی به جیب، که بخشنده روزی فرستد ز غیب. نه بیگانه تیمار خوردش نه دوست، چو چنگش رگ و استخوان ماند و پوست. چو صبرش نماند از ضعیفی و هوش، ز دیوار محرابش آمد به گوش. برو شیر درنده باش ای دغل، مینداز خود را چو روباه شل. چنان سعی کن کس تو ماند چو شیر، چه باشی چو روبه به وامانده سیر. چو شیر آن کرا گردنی فربه هست، گر افتد چو روبه سگ از وی به هست. به چنگ آر و با دیگران نوش کن، نه بر فضله دیگران گوش کن. بخور تاب توانی به بازوی خیش، که سعیت بود در ترازوی خیش. چو مردان ببر رنج و راحت رسان، مخنس خورد دست رنج کسان. بگیر ای جوان دست درویش پیر، نه خود را بیفکن که دستم بگیر. خدا را بران بنده بخشایش است، که خلق از وجودش در آسایش است. کرم ورزد آن سر که مغزی در اوست، که دون همتانند بی مغز و پوست. کسی نیک بیند به هر دو سرای، که نیکی رساند به خلق خدای.